فاذكروني اذكركم واشکروا لی ولا تکفرون. پس به یاد من باشید تا به یاد شما باشم و شکر مرا گویید و کفران نکنید. بسم الله الرحمن الرحیم. الحمد لله رب العالمین و الصلاة و السلام علی سید المرسلین سیدنا و نبینا محمد و علی آله و صحبه اجمعین. با عرض سلام و درود خدمت همه شما بینندگان عزیز و محترم در برنامه نیایش و ستایش. امیدوارم که باز هم در سایه لطف الهی و در سایه کلام پروردگار متعال و هدایت ربانی بتونیم لحظات خوبی رو داشته باشیم و فهم و درک خودمون رو عمیق‌تر و دقیق‌تر نسبت به آموزه های دینی خودمون بکنیم. آیاتی که در این برنامه مد نظرمون هست آیات دیگری هست از سوره حشر که نوعی خیرخواهی در ضمن نیایش انسان به درگاه الهی وارد میاد و اون خیرخواهی نسبت به اهل ایمان هست. ما در برنامه قبل در دو برنامه قبل به این مطلب اشاره داشتیم که رابطه عاطفی و صمیمیت بین بنی نوع بشر یک امر طبیعی هست. انسان با پدر و مادر انس میگیره و خیرخواهی برای نسبت به اونها رو به طور نهادینه در قلب خودش، در فکر خودش احساس میکنه. انسان نسبت به فرزندان یک نوع صمیمیت و عاطفه خاصی رو داره و به طور طبیعی خیرخواهی جزء لاینفک وجود بشر نسبت به فرزندان هست. نسبت به اطرافیان و کسانی که ما باشون ارتباط مختلف داریم، چه از طریق قرابت و خویشاوندی و چه از طریق ارتباط‌های اجتماعی و مشارکت‌های اجتماعی، همه اینها زمینه‌های فراهم می‌کنه برای اینکه انسان نسبت به اطرافیان خودش یک نوع خیرخواهی و یک نوع محبت و ارادت رو حس بکنه. در این میان وقتی که انسان دست نیایش به درگاه الهی بلند میکنه و خیری رو میخواد برای دیگران، به طور طبیعی این خیرخواهی باید در قالب آموزه های دینی باشه تا هیجانات ما طغیانگر نشه و مرزهای اعتقادی و فکری رو زیر پا نذاره. وقتی که مرزهای اعتقادی و فکری فاصله انداخت بین افراد، بعد از اون ابراز محبت و مودت و خیرخواهی یک امر نامطلوبی به شمار میاد تا اینکه فرد مقابل در خودش تأمل و تفکری رو داشته باشه و برای تغییر و تحول فکری در او زمینه تغییر پدید بیاد. اما در ارتباط با اهل ایمان به طور کلی، وقتی که انسان در یک چارچوب فکری و اعتقادی با یک مجموعه جمع شد، وظایفی رو داره که اون وظایف رو باید مد نظر قرار بگیره که یکی از این وظایف بحث خیرخواهی هست. خیرخواهی نسبت به برادر مؤمن. خیرخواهی نسبت به برادر مؤمن دامنش بسیار وسیع هست. از امر معروف و نهی از منکر شروع میشه و به دعا منتهی میشه. هر انسان مؤمنی در هر زمینه‌ای، پیامبر صلی الله علیه و آله میگن که لا یؤمن احدکم حتی یحب لاخیه ما یحب لنفسه. انسان مؤمن حقیقی نمیشه، ایمانش ایمان مطلوب قلمداد نمیشه مگر اینکه اون چیزی که برای برادر مؤمنش میخواد، اون چیزی که برای خودش میخواد برای برادر مؤمنش هم بخواد. یعنی هر خیری که برای خودش اهمیت داره، برای خودش به جای خاصی رو داره، براش فکر و تأمل میکنه، برای برادر مؤمنش هم این مطلب رو داشته باشه. بر این اساس میبینیم که قرآن کریم
مواردی رو برامون از نمونه های بارز و الگوهای خجسته تاریخ بشر میاره تا اینکه نشون بده که اگر شما میخواید زندگی مورد رضایت پروردگار رو پیش بگیرید، اگر میخواید شما مجموعه ای رو بسازید که این مجموعه رحمت الهی رو مستحق میشن، این نمونه ها رو پیگیر بشید. در سوره حشر قرآن کریم در ادامه آیاتی که احکام فیع رو میاره، احکام فیع در واقع غنیمتی هست که بدون جنگ به دست میاد، قبل از اینکه جنگی صورت بگیره با صلح از مخالفین به دست میاد. در اینجا یک وصف بسیار زیبایی قرآن کریم نسبت به رابطه صمیمی، در ارتباط رابطه صمیمی بین مهاجرین و انصار میاره. مهاجرین و انصار که نمونه بارز و الگوی دائم و جاویدان تاریخ اسلام برای مسلمان ها به شمار میاد. مهاجرین و انصاری که قرآن کریم مکرراً وصفشون میکنه و به خوبی ازشون یاد میکنه تا اینکه زندگی اونها، عملکرد اونها و سیرت اونها به عنوان الگوهای پایدار و دائم و ارزشهای ثابت در ذهن و فکر ما جا داشته باشه و همیشه اونها رو بازخوانی بکنیم، تصویر اونها رو در ذهن خودمون نگه بداریم. در آیه 8 که میگه که این فی یا این اموال به دست آورده شده به غیر از جنگ که در واقع غنیمت نیست، بهش میگن فی، میگه للفقراء المهاجرین، مال اون فقرائی هست که هجرت کردن، اخرجوا من دیارهم، از خونه هاشون بیرون رانده شدن، و اموالهم، و به همین صورت ازشون اموالشون هم ازشون تاراج رفت، هرچی داشتن ازشون به خاطر دین و اعتقاد گرفته شد. یبتغون فضلا من الله و رضوانا، اینها خانه و زندگی خودشون رو و تمام امکانات خودشون رو رها نکردن مگر به خاطر اینکه فضل الهی رو دنبال میکردن. یبتغون من الله فضلا، یبتغون فضلا من الله، دنبال فضل الهی بودن و رضوان و رضایت پروردگار بودن. اونها رو موضوع و انگیزه‌ای از مکه مدینه انتقال نداد مگر اینکه خواهان رضایت پروردگار و رضوان و فضل الهی در آخرت بودند. این افراد و ینصرون الله و رسوله، اینها نصرت دین الهی دادند و رسولش رو نصرت دادند. مهاجرینی که با پیامبر همراهی کردند و با پیامبر همراه موندن، اون چیزی که داشتن قربانی کردند و زندگی خودشون رو وقف مسیر دین کردند. اولئک هم الصادقون، اینا آدمای صادقی بودند. اینا فقط ادعای دین نمی کردن، اینها فقط با شعار تدین خودشون رو ظاهر نکردن، اینها فقط با مراسم اظهار تدین نکردن، اینها عملا خودشون رو در چارچوب عبودیت و اطاعت پروردگار متعال قرار دادن. اولئک هم الصادقون، ایمان صادق، عمل صادق و فکر و عقیده صادق رو اینا داشتند. والذین تبوأوا الدار، فقط اینا نبودن اون کسانی که بیشون پناه دادند، خانه خودشون رو خانه مهاجرین کردند، هرچی داشتن در اختیار مهاجرین قرار دادند. والایمان، و به همین صورت خانهشون خانه ایمان بود، ایمان، اهل ایمان رو در خودشون جا دادن و حمایت کردند. من قبلهم یحبون من هاجر الیهم، قبل از اینکه اینا هجرت بکنن اینها آمادگی برای استقبال مهاجرین رو داشتن.
در دل اینها ایمان جا گرفت و خانه گرفت. محبت اهل ایمان در قلب اینها جا گرفت. یحبون من هاجر الیهم، و با میل و رغبت مهاجرین رو استقبال کردن. هیچگاه فکر اون نکردن که مهاجر بیاد و از امکانات شهری و از رفاه و آسایش اینها کاسته خواهد شد. این افراد لا یجدون فی صدورهم حاجة مما اوتوا، و اون چیزی که در راه خدا بخشیدن به مهاجرین دادن، هیچ گونه احساس نیازی به اون نکردن، اگرچه نیازمند بودن، اگرچه لقمه‌ای که خودشون نیاز داشتند رو قربانی دادن یا اینکه ایثار کردن، ولی هیچگاه احساس نکردن که خودشون نیاز دارن. با وجود اینکه نیازمند بودن، هیچگاه احساس نکردن که گرسنه هستن، با وجود اینکه گرسنه بودن. هیچگاه احساس نکردن که محرومیت رو خواهند کشید، در صورتی که محروم بودن. سختی رو تحمل خواهند کرد و در سختی بودن. اینها و یؤثرون علی انفسهم ولو کان بهم خصاصه، اینها ایثار کردن بر خودشون، اون چیزی که خودشون نیازمند بودن رو به مهاجرین بخشیدن، اگرچه خودشون بیشترین نیاز رو اون داشته باشن. ولو کان بهم خصاصه و من یوق شح نفسی فاولئک هم المفلحون. اون کسی که بیاد بخل و حرص درونی خودش رو حفاظت بکنه، حصار بکنه، کنترل بکنه، اولئک هم المفلحون، اینا رستگارند. این وصف رو قرآن کریم آورد تا برامون ابتداعاً بر این سیرت رو به نمایش در بیاره و برامون نمونه رو معرفی کنه و در ادامه ما بگه که در قبال اینها چه وظیفه‌ای ما داریم. اینها بودند و رفتند. رسولی بود و رفت. وظیفه‌مون در قبال این رسول چی بود؟ رسول رفت ولی اطاعت رسول بر ما واجب بود. محبت نسبت به رسول برامون واجب بود. محبت رسول که از مصادیقش اطاعتش هست، که از مصادیقش درود فرستادن بر رسول الله صلی الله علیه و سلم هست. در ارتباط با صحابه هم به همین صورت اینا اسوه و نمونه بودن. مهاجرین و انصار اسوه های و نمونه هایی بودن که رضایت الهی رو به دست آوردن. ادامه وظیفه ما بعد از اطاعت اینها، پیروی اینها، این است که والذین جاءوا من بعدهم، اون کسانی که بعد از اینها اومدند که ما هستیم، نسل‌های بعدی، وقتی این تاریخ رو میخونن میبینن که اینها چه قربانی هایی که دادند. میگن که یقولون ربنا اغفر لنا ولاخواننا الذین سبقونا بالایمان، پروردگارا بیامرز ما رو و بیامرز تمام مؤمنینی که از ما در ایمان و عمل صالح سبقت جستند، از ما پیشی گرفتند، قبل از ما پیشگام بودند، مشعل هدایت رو به دست گرفتند. ربنا اغفر لنا ولاخواننا الذين سبقونا بالایمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا، و در دل ما نسبت به اهل ایمان هیچ گونه نارضایتی، هیچ گونه کدورتی رو قرار نده. کلیت داره. ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا انك رؤوف رحیم. پروردگارا تو رؤوفی و تو رحیمی. منشأ رحمت و رأفت توی، رأفت و رحمت رو بر دل ما قرار بده تا نسبت به هم دیگه این رأفت و این محبت رو و این رحمت رو اعمال کنیم. این وظیفه شرعی یکی از مهمترین وظایفی هست که ما باید نسبت به گذشتگان و نسبت به پیشگامان در مسیر دین باید داشته باشیم. گذشتگان صحابه هستند، گذشتگان تابعین هستند، گذشتگان ائمه دین هستند. باید نسبت به اونها محبت، خیرخواهی و درود و سلام رو براشون بفرستیم.
نه اینکه لعنشون کنیم، نه اینکه طعنشون کنیم، نه اینکه بهانه بگیریم تاریخ جعل بسازیم تا اینکه اونها رو نعوذ بالله از مقام و رتبه اونها پایین بیاریم. بگیم ربنا اغفر لنا ولاخواننا الذین سبقونا بالایمان. یکی این هست. نکته دومی که در بحث سبقت در ایمان وجود داره اینه که ما در زندگی خودمون، در حیات خودمون، در ضمن افراد معاصر خودمون افراد زیادی داریم که پیشگام هستن در مسائل دینی، در دعوت پیشگام هست، در صدقه دادن پیشگام هست، در نماز صف جلو هست، در خیرخواهی نسبت به انسانیت پیشگام هست، در کار نیک پیشگام هست. هیچگاه نسبت به اونها حسادت نورزیم، هیچگاه نسبت به اونها عداوت و دشمنی رو در دل جا ندیم، بلکه اون کسانی که پیشگام هستن، اون کسانی که از ما پیشی گرفتن، اونها رو به خوبی یاد کنیم، اعتراف به مقام و جایگاه اونها بکنیم، بپذیریم که اونها پیش هستند، بپذیریم که اونها از ما سبقت گرفتن. سبقونا بالایمان. ایمان هم بر تفکر و اندیشه اطلاق میشه، هم بر عملی که بر این تفکر و اندیشه قائم هست. ایمان، اعمال جزو ایمان هست، چون اعمال مؤمن نشأت گرفته از ایمان هست. درختی هست که به طور طبیعی ثمرش هست عمل صالح. ایمان ثمرش عمل صالح هست. در نتیجه ما نمیتونیم بین عمل و ایمان رو فاصله بندازیم. اگرچه میوه از درخت جدا میشه، ولی میوه بخشی از درخت است. اگر درختی نباشه میوهی وجود نداره و درختی ارزش داره که میوه داره، درخت بی میوه ارزشی نداره. در نتیجه افرادی که از ما سبقت گرفتن در ایمان، چی میخواد تفکر و اندیشه باشه، چی میخواد عمل نیک باشه، نسبت به اونها خیرخواه باشیم، نسبت به اونها دعا کنیم، در ارتباط با اونها درگاه الهی نیایش بکنیم و بگیم ربنا اغفر لنا ولاخواننا الذين سبقونا بالایمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا. در دل ما نسبت به هیچ مؤمنی کدورتی قرار نده، چه گذشتگان و چه مؤمنینی که با ما معاصر و همزمان هستند. الله متعال بین ما محبت و الفت قرار بده و همه ما رو نسبت به همدیگه خیرخواه داشته باشه و این دعا رو همیشه بیاد داشته باشیم و بگیم ربنا اغفر لنا ولاخواننا الذين سبقونا بالایمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا انك رؤوف رحیم. السلام علیکم و رحمت الله و برکاته.